سلام به همراهای مجموعه پی 98. ما در این ویدیو میخوایم بهتون آموزش بدیم که چطور کیف پول اتمیک رو بازیابی کنین و امنیت اون رو بالا ببرین. اگه ویدیوی معرفی و نصب این کیف پول رو دیده باشین میدونین که اتمیک یه والت ارز دیجیتاله که بیشتر از 500 کوین و توکن رو پشتیبانی میکنه و ویژگی اصلی اون صرافی غیر متمرکزش به اسم اتمیک سواپه. این کیف پول از امنیت بالایی برخورداره و اولین مرحله این امنیت تعیین رمز عبور توسط خود کاربره. برای تغییر رمز عبور کیف پول اتمیک باید برنامه رو باز کنین و روی تنظیمات که با نماد چرخدنده در بالای صفحه سمت راست قرار داره بزنید. بعد از اون باید گزینه سکیوریتی و در صفحه بعدی چنج پسورد رو انتخاب کنید. خب برای تغییر کلمه عبور نکست رو بزنید. در این صفحه رمز عبور فعلی خودتون رو باید وارد کنید. در قدم بعدی باید کلمه عبور جدید رو در اولین کاج وارد و در بخش دوم اون رو تکرار کنید. با انتخاب گزینه نکست در پایین صفحه آخرین مرحله این فرآیند انجام میشه و میبینید که پسورد شما با موفقیت تغییر پیدا میکنه. یکی از قابلیت‌های کیف پول اتمیک اینه که شما از طریق فیس آیدی و اثر انگشت هم میتونید قفل برنامه رو باز کنید. اگه گوشی شما این موارد رو ساپورت میکنه کافیه که وارد بخش فینگرپرینت بشین و بعد از اون انگشتتون رو روی حسگر اثر انگشت بذارید تا تایید بشه. در خصوص بازیابی کیف پول اتمیک هم میدونین که کافیه کلمات رو وارد کنین. اگه این کلمات رو هنوز در جای یادداشت نکردین میتونین در صفحه سکیوریتی گزینه پرایوت کیز اند بکاپ رو انتخاب کنین. بعد از اون باید رمز عبوری که تعیین کردید رو وارد و گزینه شو پرایوت کیز رو بزنید. خب توی این صفحه اتمیک به شما هشدار میده که کلمات بازیابی رو نباید در اختیار دیگران قرار بدید و اگر این کلمات رو گم کنین امکان بازیابی کیف پولتون رو ندارید. تیک رو فعال و با انتخاب شو پرایوت کیز به مرحله بعد میرید. در بالای صفحه گزینه ورس بکاپ رو میبینید که باید واردش بشین. بعد از اون در قدم آخر روی شو ورس بکاپ بزنید تا کلمات بازیابی کیف پولتون براتون مشخص بشه. مراحل بازیابی کیف پول اتمیک هم به این صورته که بعد از اینکه برنامه رو نصب کردید باید اون رو باز کنید و برای ریکاوری گزینه ریستور رو انتخاب کنید. در گام بعدی 12 کلمه بازیابی کیف پولتون رو به ترتیب وارد کنید و بعد از وارد کردنش روی گزینه ریستور بزنید. اگه این کلمات رو به ترتیب وارد کرده باشین کیف پولتون با موفقیت ریکاوری میشه. خب امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه و ازش استفاده کرده باشین. اگه سوالی در خصوص این ویدیو داشتین حتما با ما در میون بذارید تا در اسرع وقت به سوالات شما پاسخ بدیم. ضمناً میتونید این ویدیو رو با ذکر منبع برای تمامی افرادی که میدونین از اتمیک والت استفاده میکنن بفرستین تا آگاهی کاملتری نسبت به کیف پولشون به دست بیارن. ممنونم از اینکه همراه مجموعه پی 98 بودین.